کجا میری؟ بذار من برم. نمیشه، بشین اینجا ببینم. خب بگو چی شده؟ هیچی. به هم بگو رباب چه خبره؟ فری. ای بابا بگو دیگه. قول میدی به کسی چیزی نگی؟ به کی باید بگم رباب؟ به هم بگو چی شده؟ اون روز که من رفته بودم اتاق عرشه رو داشتم دفترش رو میدیدم، یادته که یهو منو دیدی و گفتی چرا انقدر خوشحالی؟ خب که چی؟ نامه عرشه رو خونده بودم. نامه عرشه رو خونده بودی؟ نمیفهمم چی داری میگی؟ عرشه برام نامه مینویسه. چی؟ آرام‌تر. واقعا؟ چی برات نوشته؟ بیا بهت بگم. بگو. میدونی چی بود؟ آها. الو، مزاحمت که نشدم. ببین، من برات فردا یه نامه پست میکنم با همون دستخطی که داری. به همون آدرس قبلی بفرست باشه؟ پولم به حسابت واریز میشه. باشه، خداحافظ. چیه بازم نامه اومده؟ آره. بریم تو خونه با هم دیگه بخونیم. نه خیر، خودم تنهایی میخونم. رباب حداقل بده ببینمش. نه خیر. باشه، وقتی که خوندی به هم بگو چی نوشته. اگه گفتنی باشه حتما بهت میگم. و اگه یه وقت حرف عاشقونه باشه چی؟ فری برو اونور. رباب عزیزم، اول از همه برای دیر جواب دادن معذرت میخوام. من میدونم که بی‌صبرانه منتظر نامم بودی. حتی شاید به این فکر کردی که هنوز نامت به دستم رسیده یا نه. هر بار جلوی در به انتظار نشسته باشی که الان ممکنه پستچی نامه منو بیاره و بعد ناامید دوباره برگشتی، منو آزار میده. شاید به اینم فکر کرده باشی که نکنه از حرفت ناراحت شده باشم. اینو بدون، من هیچ وقت از حرفت ناامید نمیشم، ناراحتم نمیشم. شاید خیلی منتظر بودی، اما واقعیت اینه که بعد از این همه انتظار شاید با باز کردن این نامه خیلی خوشحال نشده باشی. با خودت بگی که باز یه نامه دیگه فرستاده و نخواسته که رو در رو همو ببینیم. هیچی نمیگه، ابراز علاقه نمیکنه و با نگاه‌های عاشقانه منو نمیبینه. اما چرا به نامه نوشتن ادامه میده؟ همینطوره نه؟ ببین، من حرف دلتو شنیدم و این رابطمون هیچ وقت تموم نمیشه. اما رو در رو دیدنمون خیلی سخته. شاید فکر کنی چه جور مردی هستم. شاید بگی اصلا عرضه ندارم که رو در رود وایسم و عشقمو بهت ابراز کنم.
اما راستشو بخوای واقعا الان شرایطشو ندارم. اصلا نمیتونم روبروت ابراز علاقه کنم. فکر کن فعلا وقت ملاقات کردنمون نرسیده، اما زمان مناسبش میرسه. تو فعلا واسه این رابطه دعا کن. تا اون موقع این روند نامه نوشتن ادامه پیدا میکنه. با خوندن نامه هم غمگین نشو و همیشه لبخند رو لبت باشه، چون که لبخند تو زیباترین لبخند روی زمینه. خیلی نایابه. من نمیخوام تو رو هیچ وقت غمگین ببینم، اما اون حرف که تو خیلی وقت منتظرشی و میگم. من با جون و دلم تو رو میخوام. خیلی دوست دارم و همیشه هم دوست خواهم داشت. بشیر، تو ربابو ندیدی؟ ای بابا، من چه میدونم آخه؟ این دختره کجاست؟ آخه یه عالمه کار مونده رو دستم. خودم میرم دنبالش. رباب، تو هنوز نرفتی پایین؟ آبجی رئیسه داره صدات میکنه. الان دیگه کم کم میرم. چیه؟ چیزی شده؟ خیلی زیبا شدی عزیزم. پاشو زود برو، وگرنه فکر میکنن حتما من نذاشتم که بری. باشه، الان دیگه میرم. لطفاً درم ببندین. اشیر، چیه؟ تو سلام علیکم. علیک سلام. من خیلی منتظرت بودم. بیا با بقیه آشنات کنم. ببینم چرا اینجا وایستادی؟ راستش اینجا وایستادم تا به مهمونای خاصتون خوش آمدگویی کنم. مهمون خاص؟ کی اینو گفته؟ گفتنش مهم نیست. چهره خوشحال یه نفر نشون داد که چقدر مهمونش براش خاص و با ارزشه. حالا چرا ناراحتی؟ ناراحت نیستم. عروسی فریه، برای همین از رفتنش یکم دلم گرفته. فری داره تو رو صدا میزنه. باشه، الان میرم. رباب، دخترم زود باش، آماده شو، مهمونا همه اومدن. این رباب کجاست؟ من ربابو صداش زدم، زهرا گفت الان میاد. اینهاش اومد. معلوم هست کجایی؟ ببخشید، من بیرون بودم. مامان شما برین، من و رباب الان میام. باشه، ولی دیر نکنید. باشه، حتما الان میام. اینو ول کن. نامه رو دادی؟ تا اومدم بهش بدم سویا رسید.
نمیدونم، ولی اشر یه جور دیگه بود. انگار اون اشر همیشگی نبود. اصلا انگار اون اشری نیست که برای من نامه می نویسه. خیلی فرق داشت. یه جورایی غریبه بود. من نمیتونم نگاه اشر به اون دختر رو ببینم. نمیتونم تحمل کنم. فری، رباب چرا اینجوری فکر میکنی؟ این همه مهمون اومده، اونم فقط یه مهمون ساده است. نه، اون فقط مهمون نیست. من از چشماش میتونم بخونم که اون اشر رو دوست داره و مطمئناً اشرم اونو دوست داره. خدا کنه حدسم اشتباه باشه. چطور ممکنه داداش اشر به تو نامه بده اما یکی دیگر رو دوست داشته باشه؟ اصلاً با هم جور در نمیاد. داداش اشر فقط تو رو دوست داره. نمیدونم چی راسته و چی دروغ. فقط میدونم که خیلی نگرانم. چرا بی خودی نگرانی؟ حالا بی خیال، اصلا بهش فکر نکن. میخوای توی مراسم من با این قیافه باشی؟ میخوای ساختش هم زشت باشه؟ پاشو برو، منم میام. همه اونجا منتظر ما هستن. منتظر ما نه، منتظر تو هن. اگرم من بیام اون وقتی که زهرا نمیاد. اون اصلا نمیاد به هیچ وجه. مگه باهاش حرف زدی؟ آبجی رئیسه بهم گفت. رباب چی؟ اون از من خوشش نمیاد، پس اونم نمیاد. این نظر توه. قبلا گفتم من نمیام. اگرم بیام مثل غریبه ها فقط یه گوشه میشینم. اگه خودت دوست داشتی من هر جا میرفتم تا هم میومدی. اونا هیچ وقت منو از خودشون ندونستن، پس من چجوری نزدیکشون بشم؟ به زور که نمیشه کسی رو دوست داشته باشی. درسته، راست میگی، به زور نمیشه، میدونم. ولی تو با خوش اخلاقی و مهربونی میتونی خودتو تو دل هر کسی که بخوای جا کنی. خوش اخلاقی؟ مهربونی؟ تو در مورد خوش اخلاقی زهرا چه نظری داری؟ با اینکه داداش و زن داداشش باش حرف میزنن اما اون یه سلامم نمیده. پس نمیخوای بیای؟ نه. باشه، هر جور راحتی. ولی دیگه ازم گله نکن که چرا تو تصمیماتم ازت نظر نپرسیدم و تو رو این ور اون ور نمیبرم. مهمونا همه نشستن، بهشون چایی تعارف کن. همه چی رو درست چک کن. باشه ممنونم. اشواق تنها اومدی؟ شایسته نیومد؟ حال شکم خوب نبود. چی شده؟ سردرد داشت. عروسیو که میاد دیگه. آره انشالله. باشه پس برو تو.
خانم دارین گریه میکنین؟ نه خیر. بگو چی شده؟ خانم جان منم میتونم برم پایین تو مراسم؟ چرا؟ مگه کسی دعوتت کرده؟ خانم طبقه پایین گفتن اگه زهرا خانم بهتون اجازه دادن اون وقت میتونی بیای. حالا من میتونم برم؟ خیلی خوب. میتونی بری. گوش کن. ازت میخوام همه ی حواست به رباب باشه. ولی نباید کسی بفهمه. خب خانم جان نگران نباشین، هیچ کس چیزی نمیفهمه. من برم؟ برو. زویا ببینم کجا میری؟ میرم خونه. بدون خداحافظی از من؟ آره مامانم هم زنگ زده. ببینم حالت خوبه؟ زنداییم از لاهور اومده، مامان جنید خسته شدم از بس اسمشو شنیدم. از زبونتون نمیتونم اسم کس دیگه رو بشنوم، فهمیدی؟ حسن میدونی چرا اینجا دعوتت کردم؟ چون میخواستم تو رو با خانواده‌ام آشنا کنم، تا اینکه همدیگه رو بشناسیم. میخواستم خانواده‌مو بیارم خونه‌تون و ازت خواستگاری کنم. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. من میخوام باهات ازدواج کنم. زویا مگه رباب نامزده تو نیست؟ کی بهت گفته؟ خواهرت بهم گفت. اون فقط دختر داییمه، بیشتر از این هیچ رابطه‌ای باهاش ندارم. حداقل از خودم میپرسیدی. من دلم با توه. تو اینو میدونی که من چقدر بهت دروغ گفتم؟ نه کسی لاهور میرفت نه جنید بهم هدیه‌ای میداد. فقط میخواستم هر جور که شده بهت بگم که چقدر بهت علاقه دارم. چرا از اول بهم نگفتی؟
لطفا بمون. الان نرو باشه. نه نمیشه. مامانم دلواپسم میشه. میرم خونه بهش بگم. خیلی خوشحال میشه. بله. سلام زنده ای. علیک سلام، خیر باشه. اومدم دنبال رباب. باید با همین رفتیم آرایشگاه. اون الان کجاست؟ تو اتاقشه. بیا اومد. بله مامان. تو خوبی؟ نه فری، من حالم اصلا خوب نیست. اگه میشه تو با یکی دیگه برو. من نمیتونم باهات بیام آرایشگاه. چی داری میگی رباب؟ من بدون تو چجوری برم؟ فری تو برو پایین آماده شو، من الان میفرستمش. ممنون زنده ای. رباب چی شده دخترم؟ گفتم که مامان من حالم خوب نیست. دیشب اتفاقی افتاده؟ چه اتفاقی؟ دیدم دیشب که اومدی بدون اینکه منو ببینی رفتی تو اتاقت. صبحونم که نخوردی. چی شده؟ گفتم که مامان هیچی نشده. ببین دخترم، گاهی وقتا بعضیا مجبور به کارایی میشن که نمیخوان انجامش بدن. من اگه تو عروسی شرکت نکردم دلیل داره و آبجی رئیسم دلیلش رو میدونه. همینطور داداش سجاد، من با آبجی رئیس صحبت کرده بودم که حتما تو رو بفرستم پیششون. به همین خاطر اون تو رو مثل دخترش دوست داره. با فری هم که خیلی صمیمی هستین، رابطه خیلی خوبی دارین عزیزم. ببین به من هر کی هر چی بگه برام فرقی نداره، چون عادت کردم. بگن بد اخلاقم، به قولم هیچ اعتباری نیست، این که بیادبم، هر چی که بگن من واقعا برام فرقی نداره. اما اگه بخوان به دخترم کسی چیزی بگه یا حتی بگن که شبیه مادرشه، مطمئن باش خیلی برام فرق میکنه. تو بی پروا نیستی، بد اخلاق نیستی و قولاتم هیچ وقت نشکستی. حتی ازت نمیخوام که زندگیت مثل من باشه. برای همین باید بری. فری خیلی روز حساب باز کرده. امروزم که روز خیلی مهمیه براش. تو باید امروزو به بهترین شکل براش بسازی، مگه نه؟ باشه، من به حرفتون گوش میدم و با فری میرم آرایشگاه. اما من اینو قبول ندارم که شما آدم خوبی نیستین. شما خیلی خوبین، یعنی عالی هستین. و وقتی کسی میگه رباب چقدر شبیه زهراست، من واقعا خوشحال میشم و افتخار میکنم. ازتون میخوام همین یه بارو به حرفم گوش کنین. بگو.
برای چند لحظه هم که شده حتما تو عروسی فری شرکت کنین مامان. مامان، گاهی یه سری کارا رو باید برخلاف میلمون انجام بدیم، مگه نه؟ بگو ببینم خوشگله. می‌دونی وقتی آدم عاشق یکی میشه دیگه نمیپرسه که چقدر خوشگل. شاید اون از همه خوشگل‌تر باشه. این عشق عزیز دلم آب نیست که هر وقت تشنت شد بگی یه لیوان آب بده. برای آب باید هزینه شد داد، به همون قیمتی که تشنه های کربلا پرداخت کردن. تو خوبی؟ چرا اومدی اینجا؟ ناراحتی؟ نه خیلی هم خوشحالم. نمیبینی شادی داره از سر روم میبره. خب حالا که اومدم لازم نکرده، خودم میرم. تنهایی؟ آره تنهایی. وقتی که برگردی همه بهت میخندن و میگن عروس رو ببین تنهایی رفته آرایشگاه. حرف هیچ کس برام اهمیتی نداره. باشه پس من دیگه میرم. وایستا، بیا بشین. همین که گفتم زود باش. بشین. الان داری دعوا میکنی؟ خدا رو شکر کن دعوت میکنم. باید کتکت میزدم. چی گفتی؟ کتک؟ بگو ببینم برای چی باید کتک بخورم ها؟ با بدبختی اشیا رو راضی کردم که ما رو ببره آرایشگاه، ولی شما که ناظر تمومی نداره. به خاطر همین نمیخواستم بیام. خب برای چی؟ واسه اینکه اون اصلا با هم هیچ حرفی نمیزنه. اون وقت من باش بیام آرایشگاه؟ اوه وای خدای من. روبا فقط برای همین تو باید با داداش اشر بری که فرصت پیدا کنی باش حرف بزنی. تو هم عجب فیلمی هستی. بریم. پاشو دیگه، من وسایل رو برمیدارم. نه لازم نیست عروس خانم. خودم برمیدارم. چه حرفا. بفرم. نکنه من دارم اشتباه میکنم. اشفاق حتی یه بارم به من نگفت که بریم. نکنه که من دارم برای اشفاق و زهرا میدون و خالی میذارم. با این طرز رفتارم اون دوتا به هم نزدیکتر میشن و من فقط تماشاگر میمونم.
وایسا. چیه؟ منم میخوام باهات بیام. چرا؟ مگه چی شده؟ داشتم با خودم فکر میکردم که اگه شما تنها برین آبروتون میره و نمیدونم مردم در موردم چه فکری میکنن. تو یه کاری بکن، چند لحظه منتظر بمون، من زودی آماده میشم و میام. باشه، من پایین منتظرت میمونم. باشه. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. اگه اون میخواست بیاد چرا از همون اول نیومد؟ چه نیازی بود موقع خداحافظی بیاد و خودشو نشون بده؟ خودت ازش میپرسیدی؟ من چرا بپرسم؟
هلو، چطوری؟ خیلی خوشحالم. اون وقت چرا؟ لاتاری برنده شدم، برای همین. تو چی فکر کردی؟ هیچی. از حال دلت با خبر شدم، برای همینم حالا که نامزد شدیم میخواستم بدونم خوشحال نیستی؟ اشر، من که خوشحالم، اما خانوادتم از این نامزدی خوشحالن. مامان نمیتونستی منتظر من باشین؟ دقیقاً وقتی من نبودم شما این تصمیم خیلی مهم رو گرفتین؟ یه چند روزی صبر میکردین، من با داداش حرف میزدم. خب حالا حرف بزن. ما که خودمون مثل مهمونا رفتیم و اومدیم. حالا میفهمم که تو مسائل بچه ها چقدر ما پدر و مادران ناتوانی. مامان من که خیلی گیج شدم، فقط خیلی نگران ربابم. من با چه رویی برم پیشش؟ تو نیازی نیست چیزی بگی. خودم سر یه فرصت با زهرا حرف میزنم. این چیه؟ جواب نامه‌ای که دادین. جواب نامه‌ای که دادم؟ ولی من که برات نامه ننوشتم. یعنی چی؟ چی داری میگی؟ همین که شنیدی رباب. من هیچ وقت برات نامه ننوشتم. محض رضای خود از این کارا دست بردار رباب. من الان دیگه نامزد دارم، قراره با زویا ازدواج کنم. این دفعه میبخشمت، ولی اگه یک بار دیگه بخوای از این کارا بکنی مستقیم میرم پیش مامانت باهاش حرف میزنم. شوخی هم ندارم. DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.